یه حقیقت تلخ هست، انگار هیچ کس دوست نداره بهش فکر کنه. ما فقط یه بار زندگی میکنیم. با این حال انگار داریم برای 10 تا زندگی مختلف میجنگیم. ریچارد فاینمن وقتی یه بچه بود، خیلی‌ها فکر می‌کردن یه کودک معمولی و حتی کمی عجیب غریبه، چون مدام سوالای غیر عادی می‌پرسید. چیزا رو باز می‌کرد، خراب می‌کرد و از چیزای سر در می‌آورد که هیچ بچه‌ای بهشون فکر نمی‌کرد. پدرش ملویل فاینمن همیشه یه جمله جالبی بهش میگفت، اینکه پسرم، ادا در نیار که میفهمی و ادا هم در نیار که بقیه میفهمن. خودت بفهم. پدرش به فاینمن یاد داد اگه بقیه مسخرت کردن، حتی اگه فکر کردن سوالات احمقانه است، هیچ اهمیتی نداره. چیزی که واقعا مهمه کنجکاوی خود توئه. خود فاینمن بعدها توی کتابش تعریف میکنه که وقتی یه بچه بوده، یکی از همسایه‌ها برمیگرده به پدرش میگه پسرت خیلی سوالای عجیب و غریب میپرسه. به نظر زیادی نگران چیزهای بیفاید است. پدر فاینمن میخنده و میگه اگه پسرم الان سوالای عجیب نپرسه، هیچ وقت مفهوم چیزهای بزرگ رو نمیفهمه. همین طرز فکر باعث شد فاینمن از بچگی یاد بگیره قضاوت دیگران مهم نیست، حقیقت مهمه. فاینمن خودش تعریف میکنه که بعدا وقتی وارد دانشگاه میشه، از همون اول بهش میگن روش تو اشتباهه، باید مثل بقیه فکر کنی. ولی خب انگار فاینمن یاد گرفته مثل دیگران فکر نکنه. انگار مسیر خودش رو میرفته. خودش بوده و جالب همین بی‌توجهی به قضاوت دیگران اون رو تبدیل میکنه به یکی از عجیبترین، آزادترین و خلاقترین ذهن‌های تاریخ علم. وقتی جایزه نوبل فیزیک رو به فاینمن دادن، یکی از خبرنگاران ازش میپرسه چه احساسی داری که جهان تو رو تحسین میکنه؟ فاینمن میگه من برای تشویق مردم کار نکردم. من فقط دنبال این بودم که خودم بفهمم این دنیا چطوری کار میکنه. این جمله اساره تمام زندگیش بوده. فاینمن ثابت کرد آدمایی که به قضاوت دیگران اهمیت نمیدن نه تنها آرامترن، بلکه آزادتر فکر میکنن، خلاقترن و در نهایت موفقتر هم میشن. اگه اون روز پدرش به حرف همسایه گوش میداد، اگه فاینمن از ترس قضاوت دیگران سوالای عجیبش رو نمیپرسید، شاید امروز یکی از بزرگترین نظریه های فیزیک وجود نداشت. پس واقعا زندگی یه چیز شخصیه. شد نشدم مهم نیست. مهم اینه مسیر مال تو باشه. بیشتر ترس‌ها و نگرانی‌های ما درباره قضاوت دیگران واقعی نیست. روانشناسی میگه مغز ما بیش برآورد میکنه که بقیه چقدر دربارمون فکر میکنن. به این پدیده میگن اسپوتلایت افکت. یعنی ما فکر میکنیم انگار همه نورها روی ماست، در حالی که هر کس دقیقاً درگیر زندگی خودشه. تحقیقات دیگه‌ای درباره خودمختاری ثابت کرده آدمایی که کمتر به قضاوت دیگران اهمیت میدن و تصمیم‌هاشون رو بر اساس خواسته‌های خودشون میگیرن، سطح شادی، آرامش و رضایت بیشتری رو تجربه میکنن. وقتی ما نشد رو باور کنیم، ذهن آزاد میشه، جسور میشه و شروع میکنه به ساختن همون زندگیی که همیشه دنبالش بودیم. حالا یه سوال مهم، چطوری بفهمیم که چقدر برای ما مهمه که مردم دربارمون چی فکر میکنن؟ گاهی خودمونم نمیدونیم، اما مغزمون توی سکوت تصمیما رو بر اساس نگاه دیگران میگیره. بیاید همینجا یه آزمایش کوچیک انجام بدیم. درک کنیم چقدر آزادانه و برای خودمون فکر میکنیم. آیا قضاوت دیگران برامون مهمه؟ سوال اول، موقعیت‌های اجتماعی. آیا وقتی توی جمعی حرف میزنیم بیشتر از اونچه به محتوای حرفمون فکر کنیم، به این فکر میکنیم که بقیه چطور برداشت میکنن و حین صحبت کردن تو جمع نگران هستیم و استرس میگیریم؟ سوال دوم، حساسیت نسبت به اشتباه. آیا وقتی یه اشتباه ساده میکنیم، مثلا توپقی میزنیم یا یه حرکت ناشیانه ازمون سر میزنه، آیا تا مدت‌ها نگران اینیم که دیگران هنوز یادشونه و قضاوتمون میکنن؟ سوال سوم، تصمیم گیری اجتماعی. سوال اینه آیا قبل از تصمیم گیری هامون، مثلا انتخاب رشته، شروع یه پروژه، حتی گذاشتن یه پست یا ویدیو، به جای اینکه از خودمون بپرسیم من چی میخوام، اول فکر میکنیم مردم چی میگن؟ سوال چهارم، خودسانسوری. آیا پیش اومده ایده‌ای داشته باشیم کاری که مثلا دوست داریم انجامش بدیم، ولی فقط به خاطر ترس از مسخره شدن یا قضاوت دیگران اون رو بیان نکردیم یا شروعش نکردیم؟ و سوال پنجم، ذهنخوانی اجتماعی. آیا معمولاً به این فکر میکنیم که دیگران دربارمون چی فکر میکنن، حتی بدون اینکه شواهد واقعی داشته باشیم؟ به نظر میاد اگه به 3 سوال یا بیشتر پاسخ بله دادیم، یعنی مغزمون درگیر اسپاتلایت افکت هست، ترس از ارزیابی منفی و زندگی کردن با دوربین ذهنی دیگران. بریم ببینیم برای حل این مسئله، حتی اگه کمی هم درگیرشیم، دقیقاً چیکار باید بکنیم.
اینجا 4 تا راهکار علمی مطرح می‌کنیم که حتی یه دونه‌ش هم میتونه طرز فکرمون رو حسابی عوض کنه. راهکار اول، قانون شد نشد برای شروع‌های کوچیک. بزرگترین مشکل ما اینه که قبل از شروع هر کاری 10 دقیقه فکر می‌کنیم بقیه چی فکر می‌کنن. اما یه تمرین فوق‌العاده علمی هست که برای هر کاری که می‌ترسیم انجام بدیم، اول نسخه کوچیک‌ترش رو انجام بدیم، نه کل پروژه رو. نه نسخه حرفه‌ای، فقط یه نسخه کوچیک و قبل از انجامش به خودمون بگیم شد نشد من فقط دارم امتحان میکنم. این عبارت به مغز پیام میده که نتیجه زیادم مهم نیست و وقتی نتیجه مهم نباشه ترس از نگاه دیگران تقریبا میمیره. مثلا اگه میترسیم ویدیویی بذاریم نسخه یه دقیقه‌ایش رو بذاریم، یا اگه میترسیم نظری بدیم به جای یه پاراگراف نظر فقط یه جمله بگیم. مغز پاداش شروع رو میگیره ها، نه حرف مردم رو. راهکار دوم، تمرین علمیه. اگه قضاوت کردن چه اتفاقی میفته؟ این یه تکنیک شناخته شده تو رفتار درمانی شناختیه. هر وقت ترسیدیم که دیگران قضاوتمون میکنن، فقط یه سوال ساده از خودمون بپرسیم. اینکه خب اگه قضاوتمون کردن چی میشه؟ ذهن اول میترسه، ولی وقتی مجبورش کنیم که سناریوی واقعی بنویسه، میفهمیم که 99% مواقع هیچ چیزی نمیشه. یه نفر یه جایی فقط وقت گذاشته و یه نظری در موردمون داده. نه زندگیمون خراب میشه، نه آبرومون میره و نه دنیا تموم میشه. و این یعنی رهایی. راهکار سوم، روتین یک کار خجالت آور کوچیک در روز. این یکی از تمرین‌های بسیار معروف روانشناسی اجتماعیه. قانون اینه: هر روز یک کار کوچیک انجام بدیم که کمی ازش خجالت میکشیم. مثلا پرسیدن یه سوال ساده از یه غریبه، اشتباه کردن عمدی توی جمله، یا اینکه توی جمع بلند بگیم ببخشید میخوام رد بشم. این تمرین مغزمون رو در مقابل شرم کردن واکسینه میکنه. در واقع میفهمه هیچ کسی اهمیتی نمیده. و راهکار چهارم، قانون زندگی شخصیه. یه سوال مهم وجود داره، اینکه آیا آدما درباره ما فکر میکنن؟ آره، اما چقدر؟ خیلی کم، واقعا خیلی کم. و اینکه این فکر چقدر میمونه؟ خیلی کوتاه. برای همین هر وقت از حرف کسی ناراحت شدیم یا نگران شدیم، به خودمون یادآوری کنیم زندگی خیلی شخصیه. هیچ کس به اندازه‌ای که فکر میکنیم به ما فکر نمیکنه. این جمله تو روانشناسی به کم کردن اضطرابمون از حرف و قضاوت دیگران خیلی کمک میکنه. وقتی این راهکارها رو اجرا کنیم و بفهمیم ما مهمیم نه حرف دیگران، به یه نقطه عجیب میرسیم. میفهمیم آزادی همیشه همینجا بوده، فقط پشت ترس از دیگران قایم شده بود. و کم کم به همون لحظه‌ای میرسیم که میگیم من مسیر خودمو میرم. شد نشد.